تو سعی کن نیرولار ما برات کنم خیریات بخیری سلامتی گپوی فرار قراره هستیم بخیری شکر برات کجا بخیر همین تا ما برم سرزمین برم می علفای اون کنج تو امق زر علف داره که ما دیگه به کل دیونه کردیم هر چی میکنم تو امسال خدای خیلی علف داره از ما هم 2 پال علف ما 4 روز 5 روز کلوان نیرولار جو برو جگاس به ماستو میگم خیر باشه هم موتر تو برو 1 ساعت به کار دارم مادر خورمان ببرم به دوی خونی ناجورم به می غلا به می دیا یعنی و هر جا سعی کردم چوت زدم روی خور ندیدم گفت همین نیرولار همسایه مانه رفیق مانه به جلوی ما نمیگه بابا جان موتر چی ارزش داره سر مرتبه ما خدمت کنین رفاقت ما دیگه چی شد خداوند مادرک تو شفای بده زنده باشی ما به خدمتتونم بغیر از موتر هر چی که بخوای ما به خدمت هستیم اگه پول چیزی هم با کار داری راستی حقیقت خدا یارت خیر آنی هم کلی موترم هم دم سرام استادیه برو برده خوب سه برو تشکر خیر بینی حالی از صد قوی مخیش کردن نیرولار یک همسایه برای آدم به درد آدم میخوره دیگه ما که امرو به درد شما نخورم چی وقت به درد میخورم رفاقت ما و شما دیگه چی شد هیچ چی بچی همسایه داری چی شد خدا یارت برو دیگه چی خدمتی باشه زنده باشی برو خدا من شفای بده من دم خونه استادیه برو برده خدا شفای بده سلامت بابا زنده نباشی زنده باشی بابا جان بابا جی سعی کنید تو شما چی میگو خب رمزون جمال میگی آمده امیت موتر نرو صفر نخریده بابا ماه خودی بچه ها بره به میله بفهمیدین به قله شربت هره ما گفتم بابا جو چی کار میشه بیاییم ما و شما بریم به میله امرو موتر خریده رمزون امیت سفیدی هم هست نوی کی میرم به میله؟ امرو میرم؟ همینطور نیم ساعت 1 ساعت دیگه بخیر میری وای دنباله خونه چه کنیم بابا جو؟ دنباله چی داریم بابا؟ کو دنباله؟ همین گوه ما کی جمع میکن؟ بابا چند غلفی دره کنیم میبریم پیش اینا میندازیم که بخورن دیگه مادرم جمع میکنن بابا جان حال ساعت 12 بجه وقت رفتنه بابا این شب میرم مثل سبان و مزدگر میایم یعنی شب مثل که میگی؟ دیگه بابا میریم ساعتیری میگه رمزون دیگه مخلوقی به میله شویستاد میایه خیمه میبرن دم و دسکو ساعتیری بابا بریم ما و شما یعنی بابا دل مکنه ما با واسطه تو مجبورم برم بسیه بابا بریم دیگه بریم باشه علف داره کنو خوبه پمه میرم آمادگی میگیرم برو آمادگی بگیر برو پیار خوبه برو خوبه زودی شی بابا که تا 10 دقیقه نیم ساعت دیگه میری دل جمع هرچی میکنی بادم هرچی کمر ما به درد آمده است که این برار من معلوم نمیشه که بیایه که میای بی کنم میبینه که من 1 نفر آدم هم مصروف با کارم اشته کنم تو را میبینم که منی گل و گلزار داری شیرین گفتار داری میده دفتار داری سر عاشق شدم با کی سر و کار داری شیرین گفتار داری میده دفتار من نباشه لالا بگو
خیلی حالف داره. چی عجب که دل تو بشد حالا کم از خونه بدر شدی. نه دیگه خودش ما با 1 ساعت و 2 ساعت قرار که دیگه تمام علفای سو میکنه. یلا کراد علفا. چرا؟ بس علفا نشو خود علفا رو جمع میکنم. سکو یک کار برو دم سر امیر رمضان برو. بگمی موتر برار ما چند دقیقه به دست تو داده بودم. 1 ساعت داده بود، نیم ساعت داده بود، 20 دقیقه داده بود، چند آخی آن امروز 2 روز شدن روزم نمازدگار شد برابر کار خو. اصلا نمیت یک شرایطی هست که نه رفیقداری مونده، سلام علیک مونده، هم حقیقت مونده. بس چه کار کنم؟ چی برم بگم حالا خیر؟ بیا ماد گفت اگه مادر من ناجور همین موتر خو به دست ما بده که این موتر خو برم به دکتر پس بیا آورد مادر خو موتر میارم به در سر میارم. انا هر چی هم که زنگ بزنم تلفنی هم خاموشه. اصلا میرونم که ما چی رقم لبزلسون هم مول به دست این مردم نمونده. ما چیکار کنم؟ برو بزو بگو برار ما گفتم موتر اگر نآوردی به دم سر بهم گندگی میکنم. ها دیگه مجبور کرد مرا. حالا من 100 کار به شهر دارم آخه. من خودی گندگی کنم. نه ما گندگی نکو با همین تو بریو بگو برار ما گفتم موتر ما بردار بیاره. به خوبی بگو گفتم بردار بیاره. خوبه. با خوب نشی یک جامعه ببری به غلطی. تو که بیازی به مرجا که بشیشتی دیگه جاتو نمیدی. نه البته من اون پخته نشون که خوشم. تو خصلت تو نه کار کس تو جگ نکرد به گپ گرفت دیگه خلاصه. حیات تام کار میره. خوبه. بشنیدی که چی گفتم؟ بله. فقط به زو بگو زودی موتر مار گفته بیاری که با کار دارم که با گلالا به شهر میرسو. خوبه. آن کو نمازدگار شد دیگه ما صبح چیش پر بودم کی دم بیای صد بیای یعنی دم بیای صد بیای. عجیب وقتی شده. آدم خودی مرتکب سلام علیکم میکنم سلام علیکم نمونده. آنه. سلام سلام ازا. بله. چیه؟ برای تو چرا موتر من بیاوردی 2 روز میشه برفتی اینجا برادر که تو داره به کجا رفتی موتر من آنمه با لالا معطل موتره چی جدیونی مال امرنگ بسیاره کاکا چی مال امرنگ بسیاره موتر مانه من 2 روز سرت نشیر بخریدم کاکا امرنگ مال مغزر هسته موتر سفید 100 تا به میشهر هسته من کجا موتر سفید دیرو برار من مال با مگه تک برو بگو چیزه موتر من ببودی که مادر من ناجوره دیرو برفتی بیاوردی چیه دیونه نشو کاکا برات کار کن رمضان تو نگفتی که من موتر بخریدم گفت مفتی لیبل نزدیکی لک برو مگو مثل که دائمه ای تو نگفتی که من موتر خریدم موتر خود من کاکا خصوصات تو موتر سفید هسته همین موتور درست میگه کجا رفتی بودی ماما به میله بیدیم کجا به میله این موتر از مانه این موتر بلال من نیلیلایه تو به نظر میگی لگولی اعصاب نخلودی رمضان کتو میگی من موتری خریدم و چی فرق میکنه یاله استونیه استونی آلی رمضان یا عجیبه کجایه موتر من ببودی که نانی من ناجوره و مال مردم جوانی میشه برو بیلک برو سریع برو بعد موتر خود من میبرم تو نمیتونی بعد کلمه میتونم خیر ای کلمه نمیتونم نورالله به دست تو موتر میده تو گانسی برو کاکا برو برات کار کن برو جمع کن خود برو ولی موتر نورالله برو کاکا خود سرم اما نورالله داره از من دیگه چی فرق میکنه سر الله موتر من ببرده به خدا برای مگه تا اگه موتر نکنیم که بزی به تا گوشیو آها اجا خوب بگی راست میگه من خاطر خسر تو نمیشه باور کن برو برو بیا با مفتزا کدی برو بیا با مفتزا چه موتر من بده موتر برو شهر موتر من نمیدم میدونی تو حال خود کله گنده خو ها بگیر برو بگیر بده بگیر برو پاشه منی ماما جان ببخشی می بیامده که مادر خود میبرم به ناجوره برو دیگه تو دیگه سر زمین ها هم نبینم برو کلامر بده بگی لاف کنه تو موتر نداری چرا موتر مردم میای میبینی من به سر برار تو حساب میکنم میگم البته خود منه با مال مردم جوانی میشه همیت فکر کن بریم پاپا خصوص بریم هلا کنیم خیلی بریم برو مردم گیشنه گدا تیری داره خود مرار خو خسل خو سلام علیکم آقا نوروز. سلام علیکم. خوبه خیریاته. یاد شما جوره خیار هستی؟ خوبه.
شکر والله دست امید اومد شما دیگه من کل شکایت دارم. چه کردن؟ بیا مادامی جی به پیش میگفت اگه می موتر خو بریم بعد کمی مادر خو میبرم بعد دوی خونی. خوب. گفت برای 1 ساعت نیم ساعتی بیشتر به کار ندارم. گفتم خیر اگه پینی دیگه مسئله همسایه‌داری و رفاقت کلی موتر رو دادم به دست 2 روز میشه که موتر رو ببرم. الله برار ما موتر امروز بعد است بیا آوردم میگه کال انه بده خوی کار خوب میکنه. خود شما امیر فکر کنید. همین از خود که چیزی نداری با عمر مال مردم نست تو شاید به ما یک مشکلی میدم برخوردی. برار ما بیا آماده میگه به میله رفته بوده. با تو که هدف میله داشتی به میله میرفتی مردانه به من میگفتی نور الله همین موتر تو 1 روز 2 روز من میبرم به میله میبرم به خودم به قصه دیگه اب نبودم به من گفت ما بر 1 ساعت میبرم 2 روز تو دانه وردش موتر مر ببرده حالا که آن برام بیا آورده نور الله من این مسئله خبر ندارم مدام گفتم من موتر بخریدم اوه ما هم براتون خدای به میله رفتیم مامان رو در روز کمی آدم به میشناسم به می منطقه میشینه این باسکل نداره که سوار شه باز موتر از کجا آورده که بخره شما امیر خود شما فکر کنید دومات شما هست مثلا اون باور کردم و گفت بخریدم دیگه من چی خبر دارم دیگه لالا دیکو منطور و مقدار بفهمونیم بگیم با عمر با مال مردم جوانی نمیشی تا کارا نکو بفهمیدین خوبیت نداره بازم برای میگم بریم خدا حافظ شما